آقا میزون و شقایق مبلغ شما را گرامی می‌دارد. شقایق خواهیم که چی دیگه از ما هم بدتره بس بغل کرده آماد میام بیا با چون دیگه یکی فاتی برای دانسته خیلی تکان آدم که سکاره بود بیایید تا دونه دونه مغازه ها رو بگرد چی بخوای بگیری؟ نه بسنی نداره من یاد دارم شاید گلدان دیدم ها